بسان ونگوک را تنها بدان سبب نمی‌شناسند که نقاش چیره دستی بوده است. بزرگی زندگی او کمتر از بزرگی آثار او نیست. هماهنگی در میان هنر و زندگانی او شگفت‌آور است. عمر خروشان و شتابنده و دردناک این مرد خود نقش زنده‌ای از هنرش بود. همان گونه که هر اثرش گویی پاره‌ای از عمر و لخته‌ای از وجودش بوده است. ونگوک به نقاشی دست زد زیرا در پی یافتن وسیله‌ای بود که با آن آتش درونی خود را فرو نشاند. اگر نگوییم که بار رسالتی بر پشت داشت، باری ناگزیر به تصور این معناییم که سرچشمه نیروی قهار نظیر همان نیرویی که در شکم کوه